یه مدت پیش سیروان موزیک ویدیوی زیر آبو پخش کرد. دومین ورژن لایوی هم بود که پخش میکرد، چون اون یکی که زمانی بود که مونولوگ ریلیز شده بود و ما یه کنسرت برای مونولوگ گذاشته بودیم روی اون هلیپد و به نظر من این ورژن دوم خیلی جذابتر و خفن‌تره. نمیدونم چرا کلا میکسش و تدوینش و فضای کنسرت که مردم هم هستن خیلی جذابه و از همه اونو مهمتر فضای آهنگ، شعر آهنگ خیلی مخصوصا این روزا قابل لمسه. و بخوام نظرم راجع به آهنگ زیر آب بگم، به نظر من یه آهنگ خیلی پروگرسیو حساب میشه، چون مثلا مثل حالا موزیکای دیگه حالا تو سبک پاپ خیلی ورس و کورسی و فرم A و B و 4 کرده و اون شکلی نیستش، خیلی فضای عمیق و پیچیده‌ای داره که من حالا میخوام که توی این ویدیو لاینای گیتارم و چیزایی که در واقع حالا توی این اجرا میزنم و باهاتون شیر کنم. نوتشونم نوشتم که میتونین توی سایت نوتو دانلود کنین، خریداری کنین. PDF و گیتار پروشو گذاشتم. بریم که داشته باشیم. یه چیزی رو قبل از آنالیز بگم که باور کنید این روزا آپلود کردن ویدیو تو یوتیوب خیلی سخت شده با این سرعت وحشتناک اینترنت، واقعا زجرآور شده. ممنون میشم که کانال رو سابسکرایب کنین، اگر هم که سابسکرایب کردین اون زنگوله رو روشن کنین که از ویدیو جدید با خبر باشین. بریم ببینیم که چه خبره. خب پله پله بریم جلو. یکی لاینا رو من همینطور که آنالیز میکنم یه بخشایی از خود ورژن لایو هم اجرا میکنم که با هم دیگه کلا با هم دیگه پیش بریم یکی. ریف شروع آهنگ که کاملا توی فا مینور هستش. این آهنگ توی فا مینور و یه بخشایش فا مینور هارمونیک یا میشه گفت که دو فریجین دامینانت هستش ولی خب یه فضای مودال داره، خیلی تونال نیست. حالا بریم جلوتر بهتون میگم، ولی شروعش خیلی ریف آوازی و قشنگیه که توی همون مود فا اولین یا فا مینور هستش و من از جایی که ورود میکنم به موزیک اون قسمتیه که آرپیجمو میزنم. خب من از اینجا ورودم هستش که با یه آرپیج هست. خستم بیشتر از دیروز، کمتر از فردا، که اگر بخوام حالا آرپیج رو بزنم در واقع یه همچین فرمتیه. خیلی تمرین خوبی هم هست، خیلی ریف ملودیکیه که بیس داره همطوری عوض میشه و شما هم باید بتونین که اون صدای بیس ها رو، ساستین بیس ها رو بتونین خوب نگه دارین. من پله پله هم حالا یکی اسم فریت ها و سیما رو میگم، چون نوت خب بخوام بگم بذاره سخت میشه، بتونین با من همراهی کنین. فریت 3 سیم 4، فریت 5 سیم 3، فریت 6 سیم 2 که در واقع همون کورد فا مینور ر شیپ هستش، ولی ما کاری به سیم 1 نداریم تا سیم 2 رو میزنیم که همون صدای فا 5 میده یا همون فا 5 و یکی در میون سیما رو میزنیم، سیم 4 3 4 2 4 3 4 3. ولی خب من توی بند انقدر اوپن نمیزنم، یه ذره پال میوت میکنم، یعنی و نکته بعدی که عمدن با گیتار آکوستیک دارم میزنم به خاطر اینه که حالا کسایی که آکوستیک پلیر هم هستن دوست داشتن این ریفو بزنن و با صدای
آکوستیک صداشو بشنون. در واقع این آکوستیک نایلون استرینگ برند خوزه رامیرز هستش با پیکاپ فیشمن. خب بریم جایی که بیس عوض میشه. در واقع روی ضرب 4 بیس عوض میشه که یه بار گوش کنیم با هم. کمتر از فردا دست و پا میزنم و ملودی سیروان هم که داره میخونه کاملا همون فا هست، یعنی 3 کوچیک فا که میشه لا بمول و فاصله دومش که میشه سول و دوباره 1 و بریم سر جایی که بیس داره عوض میشه. سر ضرب 4 ما صدای سول رو میشنویم که به لا بمول میره، یعنی فاصله 2 به 3 کوچیک. رو ضرب 4 هم هست، یعنی میشه و اینجا پترن آرپژم عوض میشه، یعنی یه ذره ملودیک تر میشه. یعنی اینجا کانسپتش اینجوری میشه که میشه یعنی از نوت 2 به سی بمول که میشه فاصله 5 به 4 فا که حالا روی همون سیم بخوام بزنم میشه و بعد بیس میره روی سی بمول که انگشتا رو اینجا رو باید عوض کنیم، یعنی همون کانسپتی که بود. انگشتا میشه 2 رو سیم 6، 1 رو سیم 4، انگشت 3 رو سیم 3، انگشت 4 رو سیم 2، ولی اینجا انگشتا رو باید عوض کنیم، یعنی میشه انگشت 3، انگشت 1، انگشت 2، انگشت 4 و سی بمول نسبت به فا میشه فاصله 4 که یه وایسینگ خیلی جذابی میشه. باز دوباره همون حرکت 2 به سی بمول رو ما اینجا هم میشنویم. یه بار با هم دیگه هم بشنویمش. قسمت بعدی میاد انگشت دوم روی فرت 4 سیم 5 که میشه در واقع فاصله 6 کوچیک فا و دوباره برمیگرده به همون ریفی که شروع شد، یعنی همچین فرمتی و بعد 2 ضرب بیس عوض میشه که من این حرکت این قسمت رو خیلی دوست دارم. برای همین گفتم خیلی نمیشه گفت که کاملا فا مینور هست سرکلید، چون اینجا یهو فا اولین که بیسمون شیشه کوچیکش هست به فا دورین تبدیل میشه، یعنی شیشمون بزرگ میشه و بعد میره روی 7 کوچک، یعنی کاملا بیس حرکت داره که پاسینگ نوت هم هست. خیلی جالبه این حرکت، من خیلی حرکت رو دوست دارم. یه بار پشت هم بشنویم. دوباره اینجا حرکت ملودی 2 به سی بمول و 7 کوچیک. خیلی جذابه این حرکت. بریم قسمت ریف رو بعدی رو بشنویم. بیشتر از دیروز کمتر از فردا خب این قسمت ریف عوض میشه که به همچین فرمتیه. خیلی دراماتیکه این قسمتش به نظر من. یعنی میتونه موزیک یه سکانس قشنگ سینما باشه.
این قسمت کاملا ما صدای فا مینور هارمونیک رو میشنویم، یعنی اون هفت بزرگ که میشه در واقع نوت می رو میشنویم، در صورتی که توی گام فا ائولی یعنی هم فا مینور ما می بمول داریم، ولی اینجا می رو میشنویم. و یه بارم ریف رو آنالیز کنیم که رو چه سیمایه، در واقع 5 اکتاف و 3 کوچیک رو داریم میشنویم که میشه سیم 5 4 3. باز دوباره یکی در میون سیما رو میزنیم 5 4 5 3 5 4 5 3 5 4 5 3 5 4 5. و بعد میشه فرت 4 سیم 5 فرت 3 سیم 4 که بیسمون میشه فاصله 6 کوچک. دوباره برمیگردیم، ولی این دفعه یه حرکت در واقع دیسندینگ داریم، حرکت برگشت داریم. بعد یه میزان کامل روی فرت 3 سیم 5 میمونم که من اینو خودم پال میوت میکنم و خودم داینامیکشو میبرم بالا، یه ذره هم اگریسیوش میکنم، چون بعضی جاها باید رو تاچتون کار کنین، یعنی همه چی هم افکت نیست، یعنی شما باید با دست راستتون اتک رو ببرین بالا، چون حالا پیکاپ قبلا هم گفته بودم شبیه میکروفون میمونه. وقتی شما مثلا یه سری سبکای هارش و راک و مثلا میشنوین که خواننده یهو داد میزنه، یا مثلا درامری که خیلی محکم یهو رو کرش میزنه، این به خاطر اینه که اون فیلینگ و احساس رو خیلی قشنگتر میتونین توی تاچتون نشون بدین، یعنی همچین فرمتی میشه. و دوباره همین ریف تکرار میشه. راجع به اتک که داشتم صحبت میکردم، منظورم یه همچین چیزی بود. کاملا از موزیک میزنه بیرون. واقعا این تیکه آهنگ خیلی جذابه. از اینجا به بعد نور پردازی و اون تصویرایی که اون پشت هست خیلی خفنه. اینجا لاینی که من دارم میزنم با لاینی که بهنام داره میزنه خیلی مکمل هم دیگه هستش. من کلن دارم کوردا رو به صورت کلوز پوزیشن میگیرم، 2 تا کوردم بیشتر نمیگیرم، چون حالا با وایسینگ هایی که داره تو آهنگ زده میشه کاملا همخونی داره و صدای من اینجا خیلی ریورب دیلی داره و من با پدال ولوم در واقع کوردا رو میگیرم که کورد اول دو میجر کلوز پوزیشن هست، سکند اینورژن روی سیم 3 2 1 و بعد فا مینور رو میگیرم به صورت کلوز پوزیشن، معکوس اول روی سیم 3 2 1 دوباره باز فا مینور دو میجر. بعد دیگه با وایسینگ های مختلفش بازی میکنم، مثلا توی اون یکی لاین گیتار کوردایی که داره گرفته میشه اوپن پوزیشن هستش که میشه دو میجر با بیس سی بمول و در واقع حالا میشه دو میجر با نوت پایه سی بمول که میشه این، بعد ر بمول میج 7 با بیس لا بمول، بعد میشه باز دوباره ری بمول میج 7 ولی با تاپ نوت 2 و کورد آخرم 2 عدد 11 که سیم 1 تونم باید آزاد باشه.
یا پای سرم بشنویم. خب بعد از قسمت فضاسازی رو بشنویم. این یکی از راشای مورد علاقه منه. همیشه دوست داشتم یه راش اینجوری داشته باشم که جلوم جمعیت باشن، خودم هم رو استیجم. واقعا راش خفنیه. واقعا شاهکاره. خب از جایی که درامز میاد تو، من یه ریف جدیدی رو میزنم که از این گروپ های ستاییه که فقط رو ضرب 4ش عوض میکنم، یعنی میشه میشه گفت که دوبارش اینه و بعدش هم با یه صدای درایو چنج میکنم که حالا الان میشنویم. خب سر این قسمت من در واقع یه صدای اووردرایو دارم که یه افکت فیزر هم درست کردم، یعنی در واقع این صدا هست و دارم در واقع دو میجر رو به صورت کلوز پوزیشن سکند اینورژن روی سیم 432 داون استراک میزنم و بعدم فا مینور کلوز پوزیشن دوباره روی سیم 432 پارت بعدیش که دیگه موزیک خیلی داینامیکش رفته بالا، داره اوج میگیره. من یه ذره پیکینگم و شدتشو میبرم بالا و همطور تایمینگشو. قسمت آخر آهنگم که اندینگ موزیک هستش، من کلن روی فاصله 5 فا دارم میوت میزنم و دوباره اتک صدامو هی میبرم بالا با دست راستم، یعنی و یه ذرم ویبره میدم. حالا میشنویم با هم دیگه. نمیدونم همچی فرمتیه. و اینجا هم که بیس لاین آرش خیلی خفنه به نظر من. یه حس و حال فلامینکو هم داره واسه من این لاین آرش، مثلا تو که و خیلی جذابه واقعا. واقعا بعد خسته نباشید گو به سیوان، این همه زحمت کشیده، واقعا پروداکشن خیلی خفن، خیلی من واقعا لذت میبرم این هر بار این موزیک رو اجرا میکنیم و تو این فضا قرار میگیرم، خیلی جذابه. و اندینگ این آهنگم که وقتی موزیک تمام میشه وصل میشه به قوطه ور که خود سیروان تنها میزنه، یه اونجا قشنگ مغز همه یه ذره چیل میکنه و استراحت میکنن همه تو اون قسمت
و بعد از قوطه ورم که دیگه بنبست شروع میشه که دیگه حالا حتما توی یه ویدیوی دیگه هم بنبست رو آنالیز میکنم و یعنی پارتایی که میزنم و باهاتون شیر میکنم. مرسی که تا آخر ویدیو با هم بودین. امیدوارم که لاینا رو بزنین، کاور کنین، منو تگ کنین، منشن کنین، بیام ببینم ویدیوهاتونو و بازم دمتون گرم بابت حمایتاتون، انرژی خوبی که بهم میدین میشه.